سلام دوست من، امیدوارم حالت خوب باشه. هر کجا که هستی پر انرژی باشی. لازم هم نیست پر انرژی باشی، پر امید باشی بسه. نظر منه. خیلی پر انرژی بودن خب خیلی انرژی میبره دیگه، همش نمیشه اینجوری باشه. ولی چون امید یک حس درکی و درونیه و اگر اون امید همیشه باشه و انرژی چون یک حالتی هست که هم جسمی نیاز هست و هم روحی، اونو بالانس میکنه. پس امیدوارم همیشه پر امید باشی. یه قسمتی از یک کتابی رو میخوام الان برات بخونم که توجه منو به خودش جلب کرد. گفتم شاید اینجا جاش باشه که اینو بخوام بگم. میگه که زندگی آنطور که هست در اکثر اوقات همه چیز هست جز بامزه یا خنده دار. اما اگر بتونیم حس شوخ طبعی را درباره خود حفظ کنیم، مسائلی که ممکن است ما را شدیداً تحت تاثیر قرار دهد قابل تحمل می شود. چند بار به خود اجازه داده ایم که از حوادثی که با مقداری حس شوخ طبعی آنقدر هم غیر قابل تحمل نیست متأثر شویم. وقتی از مردم یا رویدادها آزرده می شویم، جستجوی نکته‌های خنده‌دار در این وضعیت می تواند مسائل را در چشمانداز روشن‌تری قرار دهد. قابلیت دستیابی به حس شوخ طبعی در وضعیتی دشوار یک نعمت است و به این نکته خودش داره تأکید میکنه که میگه در مواقع گرفتاری سعی میکنم شوخ طبع باشم. وقتی مرتکب اشتباه میشوم راهی را برای خندیدن به نقاط ضعف خود پیدا میکنم. خیلی هم جدی نگیریم دیگه همه چیزو. خیلی از چیزا اونقدر هم خیلی مهم نیستش. در هر صورت چند ثانیه میخوام سکوت کنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی. خب اگر نیت کردی و آماده ای، با هم ببینیم و بشنویم غزل امروزو. رسید مژده که ایام غم نخواهد ماند، چنان نماند چنان نیز هم نخواهد ماند. من ارچه در نظر یار خاکسار شدم، رقیب نیز چنین محترم نخواهد ماند. چو پرده‌دار به شمشیر میزند همه را، کسی مقیم حریم حرم نخواهد ماند. چه جای شکر و شکایت ز نقش نیک و بد است، چو بر صحیفه هستی رقم نخواهد ماند. سرود مجلس جمشید گفتند این بود که جام باده بیاور که جمع نخواهد ماند. غنیمتی شمر ای شمع وصل پروانه، که این معامله تا صبح دم نخواهد ماند. توانگرا دل درویش خود به دست آور، که مخزن زر و گنج درم نخواهد ماند. بدین رواق زبرجد نوشتند به زر، که جز نکویی اهل کرم نخواهد ماند. ز مهربانی جانان طمع مبر حافظ، که نقش جور و نشان ستم نخواهد ماند. بریم ما هم سراغ تعبیر این غزل. توی این غزل حافظ بر مبنای خبری بهش میرسه به حافظ درباره شاه شجاع و توی این غزل بر مبنای اخباری که به حافظ میرسه درباره شاه شجاع و تحولات شیراز به این موضوع دل بسته بوده که دوران غم پایان یافته و مژده‌ای بهش داده بودن که همونطوری که دوران خوشی گذشت دوران سختی و
ایام غم هم نیز سپری شده. بعد حافظ خیلی جالبه که جلوتر بهش میرسیم، میگه اگرچه در نظر دوست خار و خفیف شدم، ولی اون رقیبم هم همچین احترامش حفظ نشده. و بریم جلوتر ببینیم چی داره. رسید مژده که ایام غم نخواهد ماند، چنان نماند چنان نیز هم نخواهد ماند. میگه خبر خوشی به دستم رسیده که روزگار غم و قصه پایدار و همیشگی نیست. همونطور که روزای شادی دووم نیاورد، این غمم قرار نیست همیشه برقرار باشه. خب این خوبه دیگه. من ارچه در نظر یار خاکسار شدم، رقیب نیز چنین محترم نخواهد ماند. میگه هرچند من از چشم یار افتادم، دیگه اون شکوه و جلال و براش ندارم، ولی همین هم خیلی خوبه که اون عزت و احترام رقیبم هم از بین رفته و اون هم دیگه جایگاهی پیش معشوق و محبوب من نداره. توی بیت 4 که یه کمی فکر میکنم من نتونستم درکش کنم، علیرغم این که میدونم چی داره میگه. میگه چه جای شکر و شکایت ز نقش نیک و بد است، چو بر صحیفه هستی رقم نخواهد ماند. میگه برای چی بعد از اتفاقات خوب و بد روزگار شاکر باشم و یا شکایت داشته باشم؟ میگه نه سپاسگزاری کنم نه خیلی شکایت کنم وقتی که قرار هیچ اثری از کسی در صفحه روزگار باقی نمونه و همه فانی هستن. مطمئنم جلوتر جوابشو خودم میگیرم، ولی این چیزی بود که دوست داشتم همین الان بگم. میگه واقعا چه نیازی هست که ما بیایم شکرگزار باشیم هر اتفاق خوب و بدی رو، یا اینکه بخوایم شکایت کنیم هر ماجرایی رو. غنیمتی شماره شمع وصل پروانه، که این معامله تا صبح دم نخواهد ماند. به شمع داره میگه این زمان کوتاهه، وصال یار و غنیمت بشمار و قدرش رو بدون. این تعامل و این ارتباط عاشقانه که با معشوق داری فقط تا بامداد، خیلی دووم نداره، فکر نکن همیشگیه. قدرش رو میگه بدون. توانگرا دل درویش خود به دست آورد، که مخزن زر و گنج درم نخواهد ماند. به ثروتمند، به کسی که داراه، داره یه کنایه میزنه. میگه از مستمندان گدایان که میشناسی، از کسی که مستحق کمک کردن دلجویی کن. میگه این خزانه طلا و نقدینگی که داری دست تو یه جورایی، نه اینکه امانته، گذر تو میری اینا میمونه، اینا رو خیلی واسه خودت نگه ندار، بده بره. و شاید پاسخ خودم تو این بیت 8 پیدا کردم که داره میگه بدین رواق زبرجد نوشتن به زر، که جز نکویی اهل کرم نخواهد ماند. میگه با خط طلا در بالای این ایوان آبی آسمون نوشتن که در این دنیا به غیر از کار نیک و ذکر خیر چیزی باقی نمیمونه. ز مهربانی جانان طمع مبر حافظ، که نقش جور و نشان ستم نخواهد ماند. میگه از مهر و محبت محبوبت قطع امید نکن، نذار کنار، به دنبال این نباش که بخوای فراموش کنی. در واقع داره میگه از خواسته خودت کوتاه نیا، بدون که به زودی آثار محبت و نظر محبوبت پدیدار میشه. بریم با هم سراغ تعبیر این غزل، ببینیم چی برای امروز من و تو داره مژده و بشارت میده که دوران سختی و ایام غم به پایان رسیده. وقت شادکامی و البته آسوده بودن و در آرامش بودن برای لذت بردن از زندگی
رسیده. این که خب همیشه مشکلات هست، اینه که ما آگاه باشیم، به هوش باشیم، در لحظه باشیم، خیلی گوش ندیم به این رادیویی که کنار ذهنمون داره مدام وزوز میکنه و همچین داره ما رو به سمت یک حال بد سوق میده. شما اینجوری هستین؟ یه چیزی انگار همیشه داره میگه یه جای کار داره میلنگه، خیلی لذت نبر، خیلی خوشحال نباش. بتونیم واسه چند دقیقه هم که شده این رادیو رو باتریاشو در بیاریم خاموش بشه و بتونیم لذت ببریم. داره میگه مژده که چنین ایام خوبی داره شروع میشه و یادآوری میکنه که بابت این موضوع خدا رو شکر کن، سپاسگزار باش و فریب یک سری از اتفاقاتو نخور، یک سری از مسائل و هوشیار باش نسبتش، یکم عاقلانه تر بهش نگاه کن و همون جوری که غم‌ها رفتنیه، خوشیام روزی سپری میشه. انسان عاقل کسیه که از دوره خوشی خودش استفاده ببره که بعدا حسرتشو نخوره، بعدا به این فکر نکنه که ای کاش، ای وای، کاش که اونجوری میشد، اون کارو میکردم. تنها چیزی که از انسان باقی میمونه نام نیکه. و اگر توجه کردی لابلای ابیات به این نکته اشاره کرد که حواست به دیگران باشه، یک گوشه نظری به دیگران داشته باش. نمیدونم تو چه راهی رو بلدی برای کمک کردن به دیگران، ولی زنده کردن امید در دل دیگران اتفاقی موندگار. یه موقع میتونی با یک اسکناس یکی رو خوشحال کنی، یه موقع میتونی با گوش دادن به حرف کسی کاری کنی که حرفا براش موندگار بشه، یه موقع میتونی با وقت گذاشتن و وقت گذروندن. نمیدونم تو کدومو بلدی، ولی خواهشاً این کار رو انجام بده. و این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. فقط اینو دوست دارم در آخر بگم که این موج انرژی بذار در جریان باشه. من کاری که بلدم رو انجام میدم، تو هم کاری که هر نوعی که خودت بلدی انجام بده. و تا ویدیو بعدی که بخوام اینو ضبطش کنم دوست دارم این اتفاق رو رقم بزنی و لازم نیست بیای به من تو کامنت ها بگی چی کار کردی. مطمئنم که انرژیش میرسه، ولی یک قدم برای یک نفر بردار. دوست داشتی راجبش بگو، ولی نیازی نیست. در بی سر و صدا انجام دادنش لذتی نهفته است که در گفتنش نمیشه تجربهش کرد. امیدوارم خداوند همیشه شهامت انجام دادن چنین کارهایی رو بهمون بده. من ممنونم که با من همراهی. پوینده باشی و پایدار.